سلام، این برنامه نگاه NLP به باورها، نویسنده فرشید پاکزاد. NLP به ما میگه چنو نگاهی درباره باورها ما را به موفقیت میرسونه. از دیدگاه NLP نمیشه یک باور رو به صورت ثابت و همیشگی در دسته باورهای یاری کننده یا باورهای محدود کننده دسته بندی کرد، بلکه هر باور با توجه به شرایط مختلف میتونه در دسته باورهای یاری کننده یا باورهای محدود کننده قرار بگیره. این موضوع با یه مثال بیشتر توضیح میدم. فرض کنید یک نفر به این باور داره که کار کردن در ایران همراه با نتیجه مطلوب نیست. در کنار این باور، باور دیگه ای داره که کار کردن در آمریکا میتونه باعث پیشرفت و ترقی بشه. حالا این دو باور در کدوم دسته از انواع باورها جای میگیرن؟ اینکه هر کدوم از این دو باور به کدوم دسته تعلق دارن بستگی به موقعیت و شرایط صاحب باور داره. اگه فردی که این باورها رو داره در ایران زندگی میکنه، هر دوی این باورها براش باور محدود کننده هستن. اما اگه این فرد در آمریکا زندگی میکنه، هر دوی این باورها براش باور یاری کننده هستن. دلیل یاری کننده یا محدود کننده بودن این باورها هم کاملا مشخصه. وقتی فردی در آمریکا زندگی میکنه و اعتقاد داره نمیشه در ایران پیشرفت کرد، جهت و مسیر حرکتش در سمتی نیست که بتونه در ایران به موفقیت برسه. این فرد با وجود این باور دیگه نمیتونه در ایران مسیر موفقیت رو طی کنه، چون همونطور که گفتیم باورها مسیر حرکت انسان رو مشخص میکنن. چطور جای باورهای یاری کننده و باورهای محدود کننده رو تغییر بدیم؟ اگه این فرد به آمریکا سفر کنه، باور امکان پیشرفت در آمریکا براش از باور محدود کننده تبدیل میشه به یک باور یاری کننده، چرا که این باور در کشور آمریکا میتونه پیشرفت کنه. یعنی وجود این باور باعث میشه که این فرد توان و انرژی خودش رو برای پیدا کردن راه‌های پیشرفت در آمریکا به کار بگیره. در حالی که اگه همین باور، یعنی باور به امکان پیشرفت در ایران رو داشت، میتونست توان و انرژی خودش رو صرف پیدا کردن راه‌های موفقیت در ایران بکنه. به هر حال وقتی فردی به چیزی باور داره، در راستای باور خودش حرکت میکنه و برای درست بودن باورش هم نیاز به اثبات و استدلال نداره. امیدواریم حالا که با دیدگاه NLP درباره انواع باورها آشنا شدید، سعی کنید باورهای یاری کننده و محدود کننده خودتون رو شناسایی کنید و برای پیشرفت در کار و زندگی باورهای یاری کننده خودتون رو حفظ کنین و باورهای محدود کننده رو به باورهای یاری کننده تبدیل کنین. NLP را زندگی کنید تا زندگی را لذت بخش کنید.